هوینسه 4 تا دختر داشتن. کیم بزرگترین دختر خانواده بود، بعد از کیم رابین بود و تیریشا و بعدم وندی. 4 تا خواهر که به همدیگه قول داده بودن هر سال هر جایی که باشن واسه جشن هالووین خودشونو به همدیگه برسونن. ولی اون سال یکی از خواهرها بدقولی میکنه. توی جشنی که قرار بود با خواهرش باشه حاضر نمیشه. خواهرش از دستش خیلی ناراحت میشه. غافل از این که نمیدونستن که چه اتفاق ترسناکی واسه خواهرشون افتاده. رابین سال 1963 به دنیا آمد. تو سال 1984 موفق شد که مدیر یکی از شعبه‌های KFC توی تورنس کالیفرنیا بشه. یه شب قبل هالووین یکی از همکاراش که اسمش شرل بود ازش درخواست کرد که شیفتشون رو با هم دیگه جابجا کنن. شرل قرار بود اون شب شیفت شب وایسه، ولی از اونجایی که با دوست پسرش قرار گذاشته بود که با هم دیگه برن کنسرت، میخواست که شیفتش رو با رابین جابجا بکنه. رابین هم از اونجایی که کار خاصی نداشت و برنامه مهمش در واقع فردا بود، یعنی روز خود جشن هالووین، قبول کرد که جای شریل وایسه. رابین با خانواده‌اش تماس گرفت و بهشون اطلاع داد که قضیه اینجوریه و باید به جای همکارشون شب اونجا وایسه. بعدم بهشون گفت از اونجایی که ممکنه طول بکشه، چون خونه‌شو یکم تا محل کارش فاصله داشت، گفت من میرم خونه دوستم و شب اونجا میمونم، ولی فردا حتما برمیگردم که با خواهرام توی جشن هالووین شرکت بکنم. فردا صبح زود که اهالی خونه از خواب بیدار شده بودن و میخواستن برن سر کار و مدرسه، با وجود که رابین هنوز برنگشته بود خونه، اما خیلی تعجب نکردن، چون که مطمئن بودن خواهرشون بالاخره به موقع خودشون میرسونه و باشون توی جشن شرکت میکنه. کیم و تریشا رفتن سر کار و وندی هم رفت مدرسه. 2 تا از خواهرام هم اتفاقا کاستوم هالووینشون رو تنشون کرده بودن. اونجا عادیه دیگه، جلو جلو مثل خودمون که لباسای دامونو میپوشیم، اونا هم میرن پیشواز و از ذوقشون لباسای هالووینشون رو تنشون میکنن و کل روزو با همون لباس میگذرونن. شریل هم اومد رستوران و قرار بود که شیفت صبح شروع بکنه، اما یهو متوجه شد که ماشین رابین هنوز توی پارکینگ رستورانه. واسش خیلی عجیب بود. رابین میبایست شب گذشته در رستوران رو میبست و میرفت و دیگه هم بر نمیگشت، دیگه تعطیلیش بود. شیفت رو قرار بود شریل بگیره، ولی خب خیلی به دلش بد را نداد. با خودش گفت که شاید 1% یه کاری داشته رستوران و الان اومده کارش انجام بده و احتمالاً میخواد دوباره بره. شریل موقعی که وارد رستوران شد، موقعی که تو همون فضای اصلی رسید، دید که همه چی خیلی عادیه، اما موقعی که وارد آشپزخونه شد، دید که کاملا داشته اشتباه میکرده. رابین غرق توی خون خودش با صورت افتاده بود روی زمین. شریل سریع از ساختمون زد بیرون و رفت که کمک بیاره. وقتی پلیس رسید متوجه شدن که 2 بار توی کمر رابین چاقو زدن. کلی رد چاقو هم روی صورتش و گلوش دیده میشد، یعنی احتمالاً می‌خواستن گلوش رو هم ببرن، اما ناموفقیت آمیز بوده. هیچ زخم دفاعی روی بدن رابین دیده نمیشد که این نشون میداد احتمالاً قاتل سورپرایزش کرده، از پشت بهش حمله کرده. تو وضعیتی هم بوده که احتمالاً رابین اصلا انتظارش رو نداشته که طرف بهش حمله بکنه. قفل بالای در مخصوص کارکنان باز بود، ورود اجباری هم صورت نگرفته بود. از طرفی در گاف صندوق رو سعی کرده بودن باز بکنن، اما موفق نشده بودن. اطراف گاف صندوق یه مقدار خون دیده میشد، اما نه اثر انگشتی اونجا تونستن پیدا کنن، نه حتی آلت قتل رو. پلیسا از شریل خواستن که بیاد در گاف صندوق رو واسهشون باز کنه، چون کارکنای اونجا رمز گاف صندوق رو داشتن. شریل در گاف صندوق واسه پلیسا باز کرد و دیدن که کیسه پولی که مال داخل رستوران بوده هنوز داخل گاف صندوقه. رابین حساب کتابای آخر شب رو داشته انجام میداده که نصف نیمه مونده بوده، به خاطر اینکه دفتر حساب کتاب رو پیدا کردن و از اونجا متوجه شدن که کارش از یه جایی به بعد رها کرده. ظاهرا یه نفر وارد شده و رابین دیگه ادامه نداده. به جز دفتر حساب کتاب، کنار جسدش کلی وسیله دیگه هم ریخته بود که همشون متعلق به خود رابین بود. وسایل خورده‌ریزی بودن که از توی کیف خودش ریخته بوده بیرون. یه مقدار غذا هم اون گوشا ریخته بود که خب از جایی که اونجا رستوران بود چیز خیلی عجیب غریبی به حساب نمی اومد. احتمالاً رابین داشته آخر شب بوده، داشته غذا می‌خورده. عجیب ترین چیزی که اونجا پیدا کردن یه تیکه فوم بود که انگار از وسط خم شده بود. وقتی که اینو دیدن، تو نگاه اول به نظرشون رسید که احتمالاً مال دسته یه کوله پشتی یا یه کیف سامسونتی چیزیه، ولی خب با قاطعیت نمیتونستن اون لحظه متوجه بشن که دقیقاً مال چیه. ولی به این خاطر فکر میکردن که مال یه دسته یه کیفه، به خاطر همون خمیدگی وسطش. دیدید که دستای کیف یه حالتی داره. به هر حال برش داشتن و با خودشون بردن که آزمایشش بکنن. هم از شریل بازجویی کردن، هم از مدیر کل رستوران که اسمش آقای گرگوری بود. شریل گفتش که من شب قبل شیفتمو با رابین جابجا کردم. بعدم رابین کلا آدم خیلی محتاطی بود. اصلا از اینایی نبود که در روی یه غریبه باز کنه. اصلا رابین خودش از اون مدل آدمایی بود، چون که مدیر اونجا بود. از اینایی بود که همیشه وقتی که میخواست از اونجا بره، به کارمندایی که مونده بودن اونجا تأکید میکرد که حواستون باشه غریبه راه ندید، موقعی که میخواید در رو قفل کنید خیلی حواستون باشه که یهو یه نفر وارد نشه.
هر جا هم میخواید برید حتما پشت سرتون در رو قفل کنید، حتی اگه میخواید تا سر خیابون برید، حتی اگه میخواید برید پشت رستوران آشغالا رو بریزید توی سطل آشغال، یا حتی اگه میخواید برید بانک خیابون روبرویی که پولای نقد رو بدید به بانک. خلاصه آدمی بوده که خیلی حواسش بوده به همه چیز. معمولا قانون فروشگاه‌ها و رستوران‌ها اینجوریه که هیچ وقت یک نفر به تنهایی شیفت آخر رو وای نمیسته و خودش هم به تنهایی در رستوران یا مغازه رو نمیبنده. یه استثناءاتی هست واسه جاهایی که حالا خیلی شخصیه، ولی مثلا فروشگاه‌های بزرگ و رستوران‌های معروفی مثلا مکدونالد و مثل KFC اینجوریه که حداقل 2 نفر باید حضور داشته باشن موقعی که دارن تعطیل میکنن واسه امنیت بیشتر. فکر کنید یه نفر، یکی از کارمندا داره تنهایی در رو قفل میکنه، بعد یه نفر بخواد بیاد حمله بکنه، خب خیلی واسش خطرناکه. اما بنا به هر دلیلی رستوران اونا اینجوری نبود و خیلی بارها پیش میومد که یکی از کارمندا تنها میموند و خودش هم در رستوران رو میبست و از اونجا میرفت. رابین هم معمولا کسی بود که آخر شبا میموند و معمولا هم خودش تنهایی در رستوران رو قفل میکرد. یه کارمند داشتن قبلا به اسم ویلیام مارشال که شب گذشته که این اتفاق واسه رابین افتاده بود قرار بود ساعت 7 شب بیاد اونجا، یونیفرمی که قبلا باهاش اونجا تنش میکرده و کار میکرده باهاش رو تحویل بده. یه کیف سامسونت هم داشته اونجا که جا گذاشته بود و میبایست اونو میبرده. اما مشخص شد که ویلیام شب گذشته اونجا نیومده بوده، به خاطر اینکه نه یونیفرمی اونجا دیده میشد، یعنی مثلا اومده باشه یونیفرم پس داده باشه، به هر حال بعد آویزونش کرده باشن دیگه. همین که کیف سامسونتش سر جاش بود و نیومده بود پسش بگیره. گریگوری گفتش که از لحظه‌ای که روز 2 اکتبر ویلیام رو استخدام کرده بودن باهاش خیلی مشکل داشتن. کلاً هم 24 روز بیشتر اونجا کار نکرده و اخراجش کردن. تو همون روزای اول که اومده بوده اونجا کار میکرده درخواست اضافه حقوق داشته. بیشتر وقتا جیم میزده. دیر میمده سر کار. دیر اومدنش هم در حد دقیقه یا 1 ساعت نبوده. بعضی وقتا میشده که 2 ساعت 3 ساعت با تاخیر میومده سر کارش. یه بار انقدر دیر میرسه که گریگوری از دستش عصبانی میشه و موقتا تعلیقش میکنه. ولی نه کلیداشو ازش پس میگیره نه رمز گاف صندوق رو عوض میکنه. یعنی قصدش اخراج کردنش نبوده، فقط میخواسته تنبیهش بکنه. یه شب که ویلیام هنوز تو حالت تعلیقی خودش بوده از گاف صندوق پول گم میشه، در حالی که اصلا به گاف صندوق آسیبی نرسیده بوده، کسی سعی نکرده بوده به زور درشو باز کنه و ظاهرا یه نفر که رمز رو داشته اومده رمز رو زده و پولا رو برداشته. اتفاقا رابین هم کسی بود که متوجه شد این پولا گم شده و به پلیس هم خبر داده بود. تا بالاخره ویلیام مدت تعلیقش تموم میشه و برمیگرده سر کار و به محض اینکه برمیگرده سر کار دوباره از گاف صندوق پول گم میشه. 20 اکتبر گریگوری بالاخره کاسه صبرش لبریز میشه، دوباره ویلیام رو تعلیق میکنه، ولی دیگه 26م رسما از کار اخراجش میکنه. اولش کلیداشو ازش پس میگیره، بعدم رمز گاف صندوق رو عوض میکنه، ولی حالا خدا میدونه انقدر که ویلیام آدم عجیبی بوده که گریگوری ازش ترسیده بوده، با خودش میگه که پس گرفتن کلیدا کافی نیست، شاید رفته باشه از قبل از روش کلید ساخته باشه، کار نداشته واسش دیگه. پس میاد کلا قفلای ساختمون رو بالکل عوض میکنه. انقدر ویلیام آدم غیر قابل اعتمادی بود که با وجود اینکه گریگوری مثل چشماش به رابین اعتماد داشت و میدونست رابین آدم باورزه و از پس خودش برمیاد، اما موقعی که ویلیام میگه میخوام بیام اونجا و وسایلمو ببرم و یونیفرمو بس بدم، صلاح دید که خودش هم اونجا حضور داشته باشه. به هر حال احساس مسئولیت میکرد، نمیتونست یه دختر جوون 21 ساله رو تنها اونجا با این آدم ولش بکنه. شب قبل که رابین جای شریل وایساده بود، حدودای ساعت 7 گریگوری خودش رو میرسونه اونجا. یکم توی حساب کتابا به رابین کمک میکنه و منتظر میمونه تا ویلیام بیاد و وسایلش رو بهش پس بدن. گریگوری خیلی صبر کرد، ولی دیگه ساعت نزدیکای 8 شده بود و وقتی که دید ویلیام نمیاد تصمیم گرفت که برگرده خونه. از رابین خداحافظی کرد و موقعی که داشت میرفت از اونجا یادشه که روی پیشخون رستوران کیسه پولا بوده، همون کیسه پولای نقدی که اون شب جمع شده بود. رابین هم داشت بقیه حساب کتابا رو انجام میداد و از هم خداحافظی کردن و گریگوری رفت بیرون، ولی هنوز دلش طاقت نمی آورد. رفت توی ماشینش و یکم منتظر موند. همچنان منتظر بود که اگه یه وقت ویلیام سر کلش پیدا شد خودش پیاده شه و بره کارش رو انجام بده. یه چند لحظه منتظر موند و همون موقع که تو ماشینش بود احساس میکرد که یه نفر داره از دور نگاش میکنه.
نه اینکه شخصی رو ببینه ها، ولی خب قطعا براتون پیش اومده که احساس میکنید یه نفر داره تعقیبتون میکنه یا نگاهتون میکنه. خلاصه خیلی منتظر موند، خبری نشد و با وجود اینکه خیلی نگران بود و دلش شور میزد، اما با خودش فکر کرد که رابین هم دختر با عرضه‌ایه، هم اینکه بیشتر درا رو قفل کرده بودن، فقط یه در مونده بود که رابین میبایست بعد از اینکه مغازه رو تعطیل کرد اونو قفلش میکرد. پس گریگوری از اونجا رفت. اینکه گریگوری گفته بود که موقعی که من داشتم از اونجا میرفتم پولا توی کیسه صحیح و سالم روی پیشخون بوده، باعث شد که اینجوری به نظر برسه که رابین اون شخص غریبه رو راه داده، غریبه‌ای که در واقع برای رابین آشنا بوده. اون شخص رو راه داده، بعد پشتش رو کرده به اون آدم، کیسه پولا رو گذاشته توی گاف صندوق و موقعی که در گاف صندوق رو بسته طرف بهش از پشت سر حمله کرده. به خاطر اینکه بهتون گفتم شرل در گاف صندوق واسه بازرسا باز کرد و کیسه پولا توی گاف صندوق بود، در صورتی که گریگوری میگفت من قبل رفتن دیدم که روی پیشخون بود. قاتل از پشت غافلگیرش کرده، کلی بهش چاقو زده، بعدم سعی کرده گلوشو ببره که خب ناموفقیت آمیز بود، هرچند که خب رابین دیگه از دنیا رفته بود. بعدم سعی کرده در گاف صندوق رو باز کنه ولی وقتی که موفق نشده از ترس اینکه یه وقت کسی اونجا برسه از اونجا فرار میکنه. تیم تحقیقاتی پلیس روز 31 اکتبر که روز جشن هالووین بود و توی KFC مونده بودن و داشتن صحنه جرم رو بررسی میکردن تا مدارک لازم رو جمع‌آوری کنن و با خودشون ببرن. تو همین حالم با بقیه صحبت میکردن، خیلی اونجا جمع شده بودن، با خیلی از کارمندایی که یواش یواش دیگه اومده بودن سر کار، با همه اونا داشتن صحبت میکردن. این وسط هم یه کارگاه تصمیم گرفت که بالاخره بره در خونه رابین و به خانواده‌اش اطلاع بده که چه اتفاقی واسه دخترشون افتاده. ولی خب همونطور که گفتم دخترای خانواده هوینز از اینایی بودن که جشن هالووین واسهشون خیلی مهم بود. موقعی که کارگاه رسید در خونهشون متوجه شد که هیچ کس خونه نیست و احتمال داد که احتمالاً رفتن جشن هالووین. پس کارتشو واسهشون گذاشت و روش نوشت که لطفاً با من تماس بگیرید که باید درباره یه موضوع مهمی باهاتون صحبت کنم. کیم بزرگترین دختر خانواده زودتر رسید خونه. خانواده‌اش هنوز برنگشته بودن. وقتی که کارت کارگاه رو دید باهاش تماس گرفت و ازش پرسید که چی شده و کارگاه هم واسش توضیح داد که چه اتفاقی واسه خواهرش افتاده. الان کیم مسئولیت داشت که با مادر و پدرش تماس بگیره و بهشون اطلاع بده که چه بلایی سر رابین اومده. هر کدوم از اعضای خانواده بعد از شنیدن خبر کشته شدن رابین یه واکنش نشون دادن. مادر خانواده خب خیلی عادیه که زد زیر گریه و فقط جیغ میزد و داد میزد و به کیم میگفت که نه داری دروغ میگی. پدر سر کار بود. کیم باهاش تماس گرفته بود و بهش گفته بود که چی شده. پدر فقط یه نفس عمیقی کشیده بود و گفته بود که الان میام خونه. ولی دوتا خواهر دیگه اوضاعشون خیلی خوب نبود. لباس هالووین تریشا در واقع یکی از یونیفرمای خواهرش رابین بود. وقتی که خبر فوت رابین رو بهش اطلاع دادن، انقدر اون لحظه حالش بد شده بود که لباس رو گرفته بود و می‌خواست توی تنش پاره کنه و فقط جیغ می‌زد میگفت که اینو از توی تن من در بیارید. خواهر کوچیک‌ترم که توی مدرسه وسط جشن بود که بهش خبر فوت خواهرش رو دادن. بازرسا خیلی سریع تونستن ویلیام مارشال رو پیدا کنن. از اون آدمایی نبود که پیدا کردنش کار سختی باشه. اتفاقا با روی گشاده هم از بازرسا استقبال کرد. خیلی هم همکاری کرد و اصلا ممانعتی نداشت تا 3 سالایی که ازش میپرسیدن. گفتش که من فقط اون شب ساعت 8 رفتم مشروب فروشی، بعدم رفتم خونه دوست دخترم و با دوست دخترم و بچه‌هاش نشستیم یکم فیلم نگاه کردیم. بعدم من و دوست دخترم با هم دیگه بلند شدیم اسپاگتی درست کردیم. انگشت ویلیام مارشال زخمی شده بود. ازش پرسیدن که انگشتت چرا زخمی شده؟ گفت موقعی که داشتم سیر خورد می‌کردم واسه اسپاگتی انگشتم اینجوری شد. از ویلیام مارشال و دوست دخترش یولاندا جدا جدا داشتن بازجویی می‌کردن. وقتی که از یولاندا پرسیدن که اون شب ویلیام کجا بوده، حرفای ویلیام رو تایید کرد. گفتش که رفت مشروب فروشی، مشروب خرید، آورد خونه و شام خوردیم و تلویزیون نگاه کردیم و بعد بچه‌ها رفتن خوابیدن. بعد ازش پرسیدن که با هم دیگه شامو درست کردید که یولاندا گفت نه من خودم درست کردم، ویلیام اصلا اهل این کارا نیست. بعد ازش پرسیدن که خب چرا انگشتش زخمی شده که گفت نمیدونم اطلاعی ندارم. از ویلیام نمونه اثر انگشت و نمونه موشو خواستن که با کمال میل قبول کرد و در اختیارشون گذاشت و با وجود اینکه دوست داشتن نگرش دارن چون خیلی بهش مشکوک بودن، اما حقیقتا هیچ مدرکی علیهش نداشتن و مجبور شدن که اجازه بدن بره. چند روز بعد روز 2 نوامبر مدیر شعبه فاونتن ولی KFC که اتفاقا ویلیام قبل از این که بیاد شعبه تورنس اونجا کارآموزیشو گذرونده بود و بعد برای استخدام به عنوان نیرو فرستاده بودنش به اون یکی شعبه،
با پلیس تماس میگیره. مدیر شعبه فاونتن ولی به پلیس میگه که یه شب که داشتم رستوران رو تعطیل میکردم، دیگه آخرای شب ساعت 11 بوده، از قسمت درایو ترو ویلیام مارشال یهو ظاهر میشه و میپرسه که ساعت چنده. درایو ترو، من اسم فارسیشو سیو کردم، بهش میگن خدمات سواره. بعضی از رستورانا فکر میکنم توی ایران هم باشه، من ندیدم حقیقتا، ولی بعضی از رستورانا دارن. به جای اینکه بری توی خود رستوران و توی صف وایسی، از یه قسمتی میری که فقط به ماشینا سرویس میدن، تو سفارش میدی و همون موقع به تحویل میدن. ویلیام هم از اون قسمت رفته بوده داخل. بعد ساعت 11 شب یهو اونجا ظاهر شده و گفته که ساعت چنده، در صورتی که یه ساعت خیلی بزرگ اونجا آویزون بوده، میتونسته ساعت رو نگاه کنه. ولی از رفتارش عجیبتر لباساییه که توی تنش بوده اون شب. اون شب یه دست لباس نظامی ارتشی پوشیده بوده با یه کاپشن تیره، یه کلاه بافتنی، دستکش، بوت، یه ساک ورزشی آبی هم تو دستش بوده. درسته که شبای نوامبر توی کالیفرنیا هوا سرده، شاید خیلی هم سرد باشه، من کالیفرنیا نبودم که بدونم، ولی با توجه به چیزی که متوجه شدم هوا سرد هست، اما نه به اون اندازه‌ای که این آدم لباس پوشیده بوده. لباس پوشیدنش واقعا مشکوک بود، انگار که هرچی که روی جا لباسی بوده رو برداشته تنش کرده. ویلیام بیرون رستوران یکی از کارمندای KFC که اسمش جان استامبو بوده رو میبینه. خب از جایی که ویلیام قبلا اونجا کارآموز بوده، جان رو میشناختش. یکم با هم صحبت میکنن، بعد جان میاد داخل، زنگ در مدیر رو میزنه و مدیر میاد و جان بهش میگه که اجازه میدی ویلیام بیاد داخل یه زنگ بزنه، که مدیر بهش اجازه نمیده. خب حقم داشته، به هر حال آدمی که اینقدر مشکوکه از لباس پوشیدنش بگیر تا رفتارش. بعدم به گوش مدیر رسیده بود که این آدم چه گندایی توی اون یکی شعبه زده بوده، برای همینم اصلا بهش اعتماد نداشت و حتی بهش اجازه نداد بیاد داخل تماس بگیره. خلاصه مدیر فاونتن ولی تمام اینا رو به پلیس گفت و گفتش که من مطمئنم این آدم مشکوکه و تصمیم گرفتن که ویلیام رو زیر نظر بگیرنش، اما به صورت نامحسوس. یه سری پلیس لباس شخصی با یه سری ماشینای خیلی معمولی که آدم اصلا شک نکنه 24 ساعت ویلیام رو زیر نظر گرفته بودنش. اولین شبی که تعقیبش کردن شب 6 نوامبر بود که خیلی حرکات مشکوکی از خودش بروز نداد، فقط وایساد از یه ساقی مواد نارکوتیک خرید که یه نوع ماده مخدره. دیگه اتفاق عجیب غریبی نیفتاد و همچنان البته تعقیبش میکردن، زیر نظر داشتنش تا شب 10 نوامبر. ویلیام در حالی که همون لباسای عجیب غریب اون شب تنش بود، دوباره برگشت شعبه فاونتن ولی. ماشینش رو توی پارکینگ پارک کرد، از ماشین پیاده شد، یه چند ثانیه اینجا وایساد، دوباره سوار ماشینش شد و از اونجا رفت. باز دوباره برگشت. موقعی که برگشت پیاده شد، از قسمت پنجره درایو ترو دوباره کم نگاه کرد و سوار ماشینش شد و رفت و باز دوباره برگشت، که اتفاقا این بار 3 تا از کارکنا داشتن دیگه در رو میبستن، داشتن تعطیل میکردن، که پلیس به خاطر امنیت اون 3 نفر، چون که حرکات ویلیام خیلی مشکوک و عجیب بود، ویلیام رو دستگیرش میکنه. وقتی ماشینش و ساک ورزشیش رو گشتن، یه چاقوی 12 سانتی پیدا کردن، به اضافه یه چاقوی جیبی 7.5 سانتی. تو جیبای شلوارش هم یه جفت دستکش پیدا کردن. این عکسی هم که میبینید عکس لحظه‌ایه که ازش گرفته بودن. اینجا نشسته بوده کنار پیاده رو و پلیسا داشتن ماشینش رو میگشتن. آسیب شناس کالبد شکافی که جسد رابین رو کالبد شکافی کرده بود گفته بود که عمق زخم‌ها جوریه که نشون میده با یه چاقوی خیلی بزرگ، یه چیزی هولوش 22 سانت به رابین حمله شده. چاقوهای ویلیام رو هم ازش گرفتن و فرستادن آزمایشگاه. توی ساک ورزشیش هم یه مقدار خون پیدا کردن، البته رد خون، خود خون نبود. مشخص بود که خون ریخته و ویلیام پاکش کرده. یک مقدار خیلی ناچیزی خون اونجا بود. خون رو هم گرفتن و فرستادن آزمایشگاه، که وقتی خون رو آزمایش کردن فقط در این حد متوجه شدن که اون خون متعلق به انسانه. ولی به خاطر میزان و کیفیت خیلی پایینش اصلا نمیتونستن بفهمن متعلق به کیه. و خب البته نباید فراموش بکنیم که اون موقع‌ها خب مثل الان نبود دیگه، دی ان ای اینجوری نبود که به راحتی بتونی متوجه بشی. حتی انقدر میزانش کم بود که نتونستن حتی گروه خونیشو متوجه بشن که چیه. با وجود اینکه الان تقریبا مدارک خیلی خوبی علیهش داشتن، اما حقیقتا وقتی که بخوای یه نفر رو محاکمه بکنی خیلی مدارکت باید محکم‌تر از اینا باشه. از طرفی آسیب شناس گفته بود که چاقویی که باهاش به رابین حمله کردن 22 سانته، ولی چاقوی ویلیام 12 سانت بود، اون یکی هم خب 7.5 سانت بود. از طرفی دوست دخترش هم واسه شهادت داده بود، از طرفی نمیتونستن بفهمن خون متعلق به کیه. پس دوباره مجبور شدن که ویلیام مارشال رو ولش کنن که بره. رفتن ویلیام همانو و
20 سال گذشت. سال 2004 یه کارگاه به اسم جان باکرت داشت پرونده‌های سرد شده رو بررسی می‌کرد که اتفاقا یکی از این پرونده‌ها پرونده رابین هوینز بود. اولین کاری هم که انجام داد اومد تمام مدارکی که توی پرونده داشتن، یه سری مدارک توی یه سری جعبه ها داشتن، همه رو دوباره فرستاد آزمایشگاه، چون به هر حال خیلی سال گذشته بود و الان تجهیزاتشون خیلی بهتر شده بود واسه آزمایش کردن. ولی همچنان چیز خاصی نتونست پیدا بکنه. روی اون چاقو یه رد خونی بوده ولی خب پاک شده بوده و مثل اون خونی که توی ساک ویلیام پیدا کرده بودن اونم میزانش اونقدری نبود که بشه آزمایشش کرد. لباسهای رابین رو هم اون شب داشتن و به جز دی ان ای خودش، دی ان ای هیچ کس دیگه رو روی لباساش یا حتی وسایلی که اون شب پیدا کرده بودن، همون وسایل شخصیش که این ور اون ریخته بود، نتونستن پیدا کنن. اتفاقا همون لباس مشکوکای ویلیام بود که بهتون گفتم، همونا رو هم نگه داشته بودن که الان دوباره باکرت فرستاده بودش آزمایشگاه، اونا رو هم آزمایش کردن. نه رو لباسای رابین دی ان ای از ویلیام پیدا شد، نه رو لباسهای ویلیام دی ان ای از رابین پیدا شد. گزارش کالبوچکافی رو واسه 2 آسیب شناس خیلی ماهر فرستاد که اون 2 آسیب شناس هر کدوم یه نظر خیلی مختلف دادن. اولی با قاطعیت گفتش که چاقویی که باهاش به رابین ضربه زدن با چاقوهایی که از توی ساک ورزشی ویلیام پیدا کردید فرق میکنه، یعنی چاقوها یکسان نیست. پزشک دومی هم گفتش که عمق ضربات چاقو یه جوریه که حقیقتاً خیلی گیج کننده است. هیچ پزشکی نمیتونه تشخیص بده که آیا با چاقوی ویلیام بهش ضربه زدن یا نه، اما ممکنه که چاقو متعلق به ویلیام بوده، ممکنه هم است که نبوده، یعنی نگفت نه نگفت آره. یه کارگاه دیگه بود به اسم جیمز والس که باکرت از یه جایی به بعد تصمیم گرفت که باهاش همکاری بکنه. جیمز والس آدم خیلی جالبی بود. این آدم قبلا توی دانشگاه طراحی خونده بود، برای همینم الان که کارگاه شده بود کلا از این کارگاه‌های خیلی خوب و دقیق بود. شاید به خاطر همون مهارتی بوده که توی طراحی داشته. وقتی که یه پرونده رو براش تعریف می‌کردی میتونست توی ذهنش یه چیزایی و حتی با قوه تخیلش جفت و جور کنه و کنار هم دیگه بچینه. برای همینم واسه حل کردن این پرونده میتونست خیلی به باکرت کمک بکنه. که اتفاقا همینم شد. اون موقع باکرت تمام تمرکزش رو گذاشته بود روی چاقو، ولی والس به خاطر همون مهارتی که بهتون گفتم نسبت به باکرت جزئی‌نگرتر بود. یه شب والس داشت عکس‌ها رو نگاه میکرد، هر عکسی که توی پرونده بود، که اتفاقا چشمش خورد به همون عکسی که قبل‌تر بهتون نشون دادم. به این عکس توی عکس همونطور که میبینید شلوار ویلیام به اون اندازه بالا هست که چکمه‌هاش واضح و کاملا مشخص دیده بشه، مخصوصا قسمت بالاییش. والس متوجه شد که یه مدل چکمه‌ای هستن که توشون یه جور فوم استفاده میشه، دقیقا قسمت بالای چکمه و قسمت قوزک پا. خیلی سعی کردم عکس یه کفش پاره رو پیدا بکنم، حالا این بهترین چیزی بود که تونستم پیدا بکنم تا متوجه بشید، ولی قطعا خودتون میدونید دقیقا منظورم چیه. کفش دیدید وقتی که کهنه میشه اون قسمت بالایش، قسمت ساق کفش، ممکنه یه فومی چیزی ازش بزنه بیرون. این دقیقا منظورش همون بود. والس رفت سراغ مدارک و جعبه‌ای که لباسای اون شب ویلیام توش بود و باز کرد که ببینه اون شب به جز لباساش چکمه‌هاشو هم ازش گرفتن یا نه، که دید آره گرفتن. ولی خب یکی از چکمه‌ها اون فومه سر جاش بود صحیح و سالم، ولی یه لنگه دیگه فومش از جا کنده بود. یکم از فوم آویزون بود، یه مقدار دیگه‌ش هم حالا انگار یا قیچیش کرده بودن یا ازش جدا شده بود، انقدر پوسیده بود ازش جدا شده بود و گم شده بود، سر جاش نبود. فوم چکمه ها رو فرستادن آزمایشگاه، میخواستن که با اون فومی که توی صحنه جرم پیدا کرده بودن کنار جسد رابین مقایسه بکنن، ببینن آیا یه جنسه، آیا متعلق به یه کفشه. والس هم خیلی امیدوار بود که این دوتا فوما با هم دیگه مطابقت داشته باشن تا بتونه سریعتر ویلیام رو دستگیر کنه و پرونده رو ببنده. ولی آزمایشگاه نتونست با قاطعیت تمام بگه که این دوتا فوم یکیان یا نه، به خاطر اینکه اون فومی که از توی چکمه در آورده بودن حاوی فتالات بود، ولی فومی که توی صحنه جرم پیدا کرده بودن فتالات نداشت. حالا فتالات ها چی ان؟ فتالات ها گروهی از مواد شیمیایی ان که واسه انعطاف پذیری و فرم دادن و نرم کردن پلاستیک ازشون استفاده میشه. والس از شنیدن گزارش آزمایشگاه خیلی ناراحت شد، ولی یکم که فکر کرد به این نتیجه رسید که خب چکمه ها 20 سال تمام توی یک کیسه پلاستیکی توی اتاق مدارک پلیس انبار شده بوده، نگه داشته شده بوده، ولی فومی که توی صحنه جرم پیدا کرده بودن به خاطر اینکه مدرک جرم بوده توی یک کیسه کاغذی نگه داشته می شده. پس احتمال این رو داد که شاید به خاطر اینکه این یکی توی کیسه کاغذی بوده فتالاتش به مرور از بین رفته، ولی اون دوتا چون که توی یک کیسه ای بودن به حالت زیپ کیپ که درش هم بسته شده بوده
فتالتشون از بین نرفته. آپریل 2005 رسید. یولاندا و ویلیام دیگه از هم جدا شده بودن. یولاندا هم رفته بود با بچه‌هاش توی اوهایو داشت زندگی میکرد. از اونجایی که پرونده رو دوباره به جریان انداخته بودن، میخواستن که با هر دوتاشون صحبت کنن. یه سری کاراگاه جداگونه رفتن سمت ویلیام تا با اون صحبت کنن و یه سری دیگه هم رفتن اوهایو تا با یولاندا صحبت کنن. یولاندا بهشون گفت که سال 2001 تصادف کرده. تصادفش هم خیلی ناجور بوده، جوری که حافظش آسیب دیده. برای همینم شاید خیلی جزئیات اون شب رو یادش نیاد. یولاندا حرف جدیدی نزد. دوباره داستان همون شب رو تکرار کرد. همون شب سال 1984 که ما توی خونه بودیم با هم و مطمئنم که ویلیام جایی نرفته. وقتی کارگاه دیدن که یولاندا ظاهراً یا چیزی نمیدونه یا نمیخواد چیزی بگه، بهش گفتن که باشه، مرسی بابت چیزایی که بهمون گفتی. بلند شدن که از اونجا برن که یولاندا یهو گفت یه چیز دیگه هم یادم اومد که فکر میکنم بهتون کمک کنه. اون شبی که شما دستگیرش کردین، همون شبی که گرفته بودنش، بعد لباساشو ازش گرفتن که ازش عکسم گرفته بودن، من بعدش رفتم دنبالش. یادمه که موقعی که داشتم میرسوندمش خونه، یهو یه کارا توی ماشین بهم گفتش که چجوری میتونم برم بهشت. یولاندا گفت که من حقیقتا متوجه منظورش نشدم. از جایی که خب کارگاه ها متوجه منظور یولاندا نشده بودن، گفتن که خب باشه، دست در نکنه، خدافظ. اما کارگاهایی که رفته بودن سراغ ویلیام خیلی سورپرایز شدن. ویلیام کلا شده بود یه آدم دیگه. زندگیش بالکل عوض شده بود. یه خونه خیلی خوشگل و شیک واسه خودش توی پام دزرت گرفته بود. کلا از این رو به اون شده بود. همه چیش عوض شده بود. لباس پوشیدنش، کلاسش، صحبت کردنش و البته شغلش. ویلیام آتش نشان شده بود که این بیشتر از همه کارگاه ها رو متعجب کرده بود. وقتی که داشتن باهاش صحبت میکردن، دوباره داستان همون شب رو تعریف کرد و کاملا هم داشت همکاری میکرد. یعنی اصلا ناراحت نشد از اینکه بعد این همه سال دوباره اومدن سراغش. تا اینکه یهو بحث رو بردن سر چکمه هاش، همون چکمه هایی که 20 سال پیش توی پاش بوده. بهش گفتن که آره، ما چکمه ها رو خب ازت گرفتیم و چرا چکمه هات اینجوری بود؟ چرا لبه هاشون طوری شده بود؟ چرا فومش زده بود بیرون؟ که ویلیام گفتش که حقیقتا من عادت دارم که کفشمو همینجوری از تو پام در میارم. بندای کفشو باز نمیکنم. فکر کنم خودمونم همینجوری، منم بعضی وقتا از رو تنبلی بنده کفشو باز نمیکنم، با اون یکی پام اینجوری اون یکی کفشو هول میدم و کفشا رو در میارم. ویلیام هم ظاهرا از اون آدمایی بوده که همیشه اینجوری کفششو در میآورد. که البته من توصیه میکنم هیچ وقت این کار نکنید، چون کفشتون خراب میشه. که دقیقاً همون اتفاقی بود که واسه کفشای ویلیام افتاده بود. ویلیام گفتش که به خاطر همین عادتی که دارم کفشام زودم خراب میشن، اتفاقا از همون قسمت بالایی هم خراب میشن و معمولا هم فومشون در میره. بعد پلیسا رو برد توی اتاق خوابش و یه کمدی داشت که فقط توش کفش بود. یه عالمه کفش، 10-15 تا کفش توش بود. در کمدی که باز کرد واسه پلیسا، دیدن که راست میگه. تقریبا میشه گفت تمام کفشای ویلیام همینجوری بودن. حالا بعضیشون سالم بودن اما اکثرا همون قسمت ساقشون، قسمت بالاییشون همیشگی شده بود. ویلیام تا اینجای کار خیلی خوب و خوش اخلاق داشت با پلیسا همکاری میکرد و به سوالاشون جواب میداد. تا اینکه یهو بهش گفتن که ما یه تیکه فوم توی صحنه جرم کنار جسد رابین پیدا کردیم که حدس میزنیم اون فوم متعلق به کفشای توه. و از اون لحظه به بعد بود که ویلیام تصمیم گرفت که دیگه همکاری نکنه و گفتش که از اینجا به بعد اگه میخواین با من صحبت کنید بهتره که اول وکیلمو ببینید. یولاندا همکاری نکرد، ویلیام هم همکاری نکرد. پس وقت این بود که یه حکم بگیرن و برن خونه‌شو بگردن. ولی گرفتن حکم یه چیزی هولوش 1 ماه زمان برد. وقتی بعد از 1 ماه دوباره برگشتن خونه‌شو، داشتن خونه‌شو میگشتن، اولین جایی که رفتن سراغ کمد کفشاش بود که متوجه شدن هیچ کدوم از کفشایی که 1 ماه پیش اونجا دیده بودن سر جاش نیست. یه عالمه کفش نو جایگزین تمام اون کفشای خراب شده بود. ولی خب ویلیام یک جفت از کفشاشو یادش رفته بود. یه جفت از کفشاش که توی ایوون پشتی خونش جا مونده بود. با وجود اینکه پلیسا اونو برداشتن، اتفاقا یکی از همون کفشایی هم بود که فومش ازش زده بود بیرون. ولی بیاین منطقی باشیم. خب که چی؟ الان میخوان باهاش چیکار کنن؟ این کفشا رو بردارن ببرن و بگن که این آدم اینجوریه کفشاش، پس قطعا اون کفشم اینجوریه وضعیتش و این فومم متعلق به اون کفشه. با این جفت کفشی که پیدا کرده بودن حقیقتا هیچ کاری نمیتونستن بکنن. چند ماه گذشت بدون اینکه موفق بشن حرکت جدیدی بزنن، تا اینکه سپتامبر 2005 رسید و یولاندا با پلیس تماس گرفت و گفتش که حرفای خیلی مهمی داره که به پلیسا باید بگه. این بار حرفای یولاندا کاملا با حرفای دفعات قبلیش فرق میکرد. گفتش که تمام حرفاش توی تمام این سالها دروغ بوده. ویلیام خیلی اذیتش میکرده، هم خودشو اذیت میکرده هم بچه‌هاشو.
انقدر آدم ناجوری بوده که از یه جایی به بعد یولاندا رابطه‌شو تموم میکنه و یه جورایی جونشو برمیداره و از اونجا فرار میکنه. برای همینم رفته بوده اوهایو داشته زندگی میکرده، چون خیلی از ویلیام میترسیده. موقعی هم که پلیس واسه بار دوم رفته بودن تو اوهایو داشتن باهاش صحبت میکردن، واسه همین دروغ گفته بوده، چون از ویلیام میترسیده. ولی حالا چی شده بود که یولاندا متحول شده بود؟ طبق گفته‌های خودش همیشه عذاب وجدان داشته و ناراحت بوده، دوست داشته با یه نفر حرف بزنه. از اونجایی هم که داشته توی دانشگاه حقوق میخونده، یه استاد دانشگاه داشته که اون آقا وکیل بوده. یولاندا میره سفره دلشو پیش اون آقا باز میکنه و بهش میگه که مثلا اگر که منو بگیرن جرم من چجوریه و یه سری چیزا ازش میپرسه. ولی اولین جمله‌ای که استادش بهش میگه اینه که به نظر من بهتره بری و همه چی رو واسه پلیس تعریف بکنی. ویلیام اون شب بهش گفته بوده که پلیس به زودی میاد سراغمون. اگه اومدن سراغت ممکنه که جدا جدا از ما بازجویی کنن. حواست باشه که من و تو با هم دیگه بودیم. ولی خب یه جزئیاتی مثل درست کردن اسپاگتی با هم دیگه رو از قلم انداخته بوده. احتمالاً فی‌البداهه اون لحظه به نظرش رسیده، شاید فکر نمی‌کرده زخم روی دستش رو ببینن. برای همینم با هم هماهنگ نبودن و یولاندا گفته بود که نه، اسپاگتی رو من خودم تنهایی درست کردم. در واقع نه تنها این دوتا اون شب با هم نبودن، بلکه ویلیام با وقاحت تمام واسه یولاندا تعریف کرده بوده که رفته KFC و به رابین چاقو زده و گلوشو بریده و سعی داشته پولا رو بدزده، ولی نتونسته و در گاف صندوق باز نشده. در واقع رابین موقعی که ویلیام رفته بوده سراغ گاف صندوق هنوز زنده بوده، یعنی گلوشو نبریده بوده، فقط از پشت بهش چاقو زده بوده. موقعی که میره با گاف صندوق ور میره میبینه که درش باز بشه نیست، یه لحظه به خودش میاد میبینه که هر کی الان برسه یا بعدم برسه، این دختر اگه زنده بمونه منو لو میده، چون منو دیده و میدونه منم. برای همینم گلوی رابین رو میبره و میکشتش که شاهدی به جا نذاره. حرفای یولاندا مولا درزش نمیرفت، همش واقعیت داشت و کاملا با اتفاقاتی که افتاده بود همخونی داشت و خب این جزئیات رو معمولا فقط قاتل میدونه و خب قطعا قاتل اینا رو باهاش به اشتراک گذاشته، وگرنه از کجا میتونسته اینا رو بدونه؟ به خاطر اینکه پلیس کوچکترین جزئیاتی از قتل رو عمومی نکرده بود که واقعا به نظر من حرکت هوشمندانه ایه. اینجوری میتونی فرق بین راست و دروغ رو متوجه بشی. الانم که یولاندا این چیزا رو گفته بود، دیدن که آره حرفاش کاملا با اتفاقی که افتاده بوده مطابقت داشته. بار اولی که پلیسا از این دو نفر بازجویی کرده بودن، همون شبی که ویلیام گفته بود داشتم اسپاگتی درست میکردم، موقعی که پلیسا از اونجا رفتن، رفته به یولاندا گفته که چیا بهت گفتن؟ تو چی گفتی؟ یولاندا هم تعریف کرده بود که آره به من اینو گفتن، به من اونو گفتن. بعد به ویلیام گفتش که یه عکس به من نشون دادن، یه چیز عجیب غریبی تو عکس بود شبیه فوم، ولی من نمیدونستم چیه. ازم پرسیدن میدونی این چیه و متعلق به چیه، که من بهشون گفتم که نه نمیدونم. بعد ویلیام بالا میشه میره چکمه‌هاشو میاره جلو چشم یولاندا، لبه های چکمه رو میزنه بالا و میگه که فومی که تو عکس دیدی شبیه این بود. که یولاندا میگه که آره دقیقاً شبیه همین بود. که ویلیام میگه که خب آره این مال چکمه خودمه، فکر میکنم اونجا از توی کفشم افتاده بیرون. با وجود اظهارات قرص و محکم یولاندا، اما یه چیزی هولوش 1 سال زمان برد تا بتونن شواهد و مدارک لازم و واسه متهم کردن ویلیام مارشال جمع کنن. و بالاخره سال 2006 دستگیرش کردن و خانواده هوینز دیگه میتونستن عدالت رو واسه دخترشون اجرا بکنن. موقعی که ویلیام رو دستگیرش کردن و فرستاده بودن از زندان، قبل از اینکه دادگاهش برگزار بشه، تیم دفاعیش یه بیانیه واسه دادگاه عالی فرستادن. گفتن که از 1984 تا 2006 یه چیزی هولوش 22 سال گذشته. توی این مدت خیلی از شاهدای پرونده یا فوت کردن یا اینکه امکان دسترسی بهشون رو نداریم. شاهد کلیدی پرونده هم، منظورشون یولاندا بود، سال 2001 تصادف خیلی شدیدی داشته و محافظش آسیب دیده و قطعا روی حرفای اون هم خیلی نمیشه حساب کرد. مدارک فیزیکی هم با گذشت زمان یا از بین رفتن یا دیگه قابل استناد نیستن. تمام اینا باعث ایجاد پیش داوری شده. پس در نتیجه امکان متهم کردن موکل ایشان یعنی ویلیام وجود نداشته. آقا خلاصه حرفشون این بود، خیلی طولش دادید، 22 سال گذشته، الان خیلی از شواهد از بین رفته، خیلی از شاهدا زنده نیستن، اگر هم هستن پیر شدن، حافظه‌شون مشکل داره، یا اون دختر یولاندا اون که اصلا تصادف کرده مغزش آسیب دیده، دیگه نمیتونید ویلیام رو متهم کنید. اما خب حرف اصلیشون این بود که میبایست دادگاه رو به تأخیر بندازن.
تا تیم دفاعی ویلیام بتونن مدارک لازم رو واسه دفاع از موکلشون فراهم کنن. از طرفی هم خود دادگاه و دادستان و شاکیا هم یه فرصتی داشته باشن تا بتونن مدارکشون رو علیه ویلیام محکم‌تر کنن که قاضی با این درخواست موافقت کرد و روند دادگاه رو یه چند ماهی عقب انداخت. سال 2007 بالاخره دادگاه برگزار شد. هیچ چیز خاصی لازم نبود ارائه بشه، با وجود اینکه وکیلای ویلیام خیلی داشتن سعی می‌کردن بهش کمک بکنن. اما وجود همون فوم و اظهارات یولاندا باعث شد که هیئت منصفه بعد از مشورتشون ویلیام رو گناهکار بشناسنش و ویلیام به حبس ابد بدون امکان درخواست آزادی مشروط محکوم بشه. با وجود اینکه آزمایشگاه اعلام کرده بود که یکی از فوما فتالات داره اون یکی نداره، ولی خب بعدها با تجهیزات جدیدتر که تونستن فوما رو آزمایش کنن متوجه شدن که هر دوتا فوم دقیقاً از یک کفشه. اما درباره چاقوی ویلیام، قطعاً الان خیلیاتون دارید میگید که خب چاقوی ویلیام 12 سانت بوده ولی با یه چاقوی 22 سانتی به رابین حمله شده بوده. خب اولا که من خودم وقتی که به اینجای داستان رسیده بودم داشتم فکر میکردم یعنی نمیشده که ویلیام یه چاقوی دیگه هم داشته باشه و الان مثلا رفته قایمش کرده از بینش برده. چرا حتما رو چاقویی که توی جیبش بوده رو میبایست میگفتن که حتما این آلت قتال است. اما به هر حال مشخص شد که آسیب شناس کالبد شکافی یه آدم تازه کار بوده. بعدها توی سال 2007 خودش توی دادگاه حاضر شد و اعلام کرد که به خاطر عدم تجربه کافی که اون سالها داشته حقیقتاً یه کوچولو اشتباه کرده بود. چند تا آسیب شناس دیگه که اومدن دوباره همه چی رو بررسی کردن متوجه شدن که عمق ضربات متعلق به چاقوی 22 سانتی نیست و یه چاقویی که لبش یه چیزی هولوش 10-12 سانته، یعنی دقیقاً همون چاقویی که از توی جیب ویلیام مارشال پیدا کرده بودن. و اما یه مسئله خیلی مهمتر درباره اون گاف صندوق وجود داشت که پلیس هیچ وقت اون قضیه رو عمومیش نکرده بود و من هم عمومیش نکردم واسه شما. اونم این که گاف صندوق اینجور نبود که وارد دفتر بشی و روبروت سبز بشه. نه، گاف صندوق زیر زمین بود. یه چیزی حالت یه پنل مانند بود. گاف صندوق اون زیر بود. هر کسی نمیدونست که اون اونجاست و فقط با رمز کار میکرد، یعنی کلید نداشته. رمزش رو هم فقط کارکنای اونجا داشتن. ویلیام مارشال یه آدم معتاد بوده، کسی که نارکوتیک مصرف میکرده، هروئین مصرف میکرده و کلی چیزای دیگه که حتی یه شب پلیسا به چشم دیدن که این آدم داشته نارکوتیک میخریده. یه آدم معتاد بوده که چندین و چند بار از گاف صندوق KFC توی مدتی که داشته اونجا کار میکرده دزدی کرده. این به کنار مرتب درخواست اضافه حقوق داشته. این آدم پول لازم بوده. پول لازم بودنش هم به خاطر اعتیادش بوده. چون خیلی‌ها میگفتن که خب انگیزه ویلیام چیه؟ من جمله وکلای خودش میگفتن که خب شما میگید این آدم رابین رو کشته. انگیزش چی بوده؟ انگیزش پول بوده. انگیزش پول واسه اعتیادش بوده. همونطور که گفتم گاف صندوق زیر زمین بوده و فقط کسی که اونجا کار میکرد میدونست که گاف صندوق جاش کجاست. به جز اینا یه موضوع ناراحت کننده تر این بود که رابین فقط به خاطر $700 کشته شده بود. $700 ناقابل. با وجود اینکه تو سال 1984 خب $700 پول خوبی بوده ولی دریای پول، میلیاردها دلار. واقعا جون یه آدم خیلی با ارزش‌تر از این حرف است. اما همین $700 که میگم توی دادگاه داشتن میگفتن که پولایی که اون شب توی گاف صندوق بوده $700 بوده و خب ویلیام راضی بوده به اون $700 و جون یه آدمو به خاطر یه $700 گرفته که حتی بهش هم نرسیده. یه چیزی که خیلی برای من جالبه، اگه پرونده تامس اودل و پرونده تامی لینسرز رو دیده باشید بهتر متوجه میشید منظورم چیه. این آدمم نارکوتیک مصرف میکرده، مواد میزده. برای من عجیبه که بعد 20 سال چجور تونست ترک کنه آدم حسابیش آتش نشان بشه. چجور تونست آتش نشان، یعنی چجور تونست آدم درستی بشه. چرا زودتر اقدام نکرد؟ اینی که میتونست زندگیش رو عوض کنه. حتما میبایست جون یه نفر رو میگرفت و بعد متحول میشد. ولی اینا هیچ کدوم مهم نیست. مهم اینه که اون شب جون یه دختر 21 ساله سر هیچ و پوچ گرفته شد. ویلیام مارشال الان یه چیزی هولوش 60 خورده‌ایشه و همچنان داره دوران حبسش رو میگذرونه، ولی نه توی زندان بلکه توی یه مرکز سلامتی. به خاطر اینکه آخرین آپدیتی که ازش دارم اینه که حالش خیلی خیلی بده.
فکر میکنم که رو به موته. اگه خدا بخواد بالاخره میخوام قضیه هالووین رو ببندم و ازش خدافظی کنم، با وجود اینکه خیلی دوستش دارم، با وجود اینکه خب ما نداریم اینجا همچین چیزی هالووین. دوستش دارم آقا دیگه، هی میگه چرا هالووین دوست داری، مگه ما مسیحیم؟ دوستش دارم کلا. من اگه دکور اتاقم نگاه کنید، اینجا اتاق منه، من اینجا ویدیو میگیرم، دکور اتاقم نگاه کنید این چیزاست. تازه اون کلاغه رو نذاشتم، بعضیاتون میترسیدید نذاشتمش، ولی خیلی دوستش دارم هالووینو. مخصوصا اینو یه دوستی بهم هدیه داد. زوم میکنه یا نه؟ چاکیه. آره خیلی دوستش دارم، با وجود اینکه خیلی وحشتناکه، همه ازش میترسن. آره اینو یکی از دوستای خیلی خوبم بهم داد. همین دیگه. مرسی این ویدیو رو هم تا اینجا تماشا کردید. شبتون بخیر و تا ویدیو بعدی فعلا خدافظ.